1 2 3 بی‌زحمت تکون نخورم خیلی سخته دیگه، داری چیزای سخت. مایا امتحانم اومدی الان داغی باید جواب بدی. ما ریاضی داشتیم چه ربطی؟ ریاضی؟ نه دیگه یه دور موضوع بگی. بفرمایید جدی. تلفن کی اختراع کرده و اهل کجاست؟ ادیسون. راهنمایی کنم نمیرسید بهش؟ یادم بود الان یادم رفت. فکر کنم گراهام بل باشه. گراهام بل آفرین گراهام بل. ادیسون. فکر کنم آلمانی باشه یا مال اروپا باشه. گراهام بل. اسکاتلند. الکساندر گراهام بل فکر کنم آلمانیه نمیدونم. یا آلمان یا ایتالیا. فرانسه. مخترع تلفن گراهام بل. اسکاتلند. الکساندر سانچز. گراهام بل. سوئیس. گراهام بل. تو شمال بوده ولی یادم نیستش. گراهام بل. آمریکا. آلمان. گراهام بل. اروپا بوده. گراهام بل. از این اهل سوال کجا بوده؟ نه نمیدونم، شاید سوئدی باشه، نمیدونم، یادم نمیاد. ما تو دبستان میخوندیم. 5 تا رئیس جمهور آمریکا رو نام ببرید. از آخریا شروع میکنم، همین آخریه اسمشو یادم رفت. جورج بوش و اوباما و ترامپ. ریگان و اوباما ترامپ رئیس جمهور آمریکا. اوباما و ترامپ. الان چی بود؟ 5 تا میخواد. بوش، اوباما، ترامپ، بایدن. الان چی اسمش چه شابی خوشگله؟ نه حالا جورج بوش. ترامپ، بایدن، واشنگتن. بارملر. باردن یادم بود. میدونستم. ترامپ و بایدن و اوباما رو میدونم ولی از اونجا به قبل دیگه زیاد نبودم. بودم ولی خب دیگه اهمیت نداشته. بوش، کارتر، ترامپ، کی بودین؟ اوباما، بعد بوش پسر. اوباما، بایدن، ترامپ. جان اف کندی، کلینتون. ترامپ، بایدن. بوش پسر رو پدر. کارتر. نیکسون. پایتخت هخامنشیان کجا بود؟ پایتخت هخامنشیان. پایتخت هخامنشیان اصفهان. تخت جمشید. تبریز بود. حکمتانه. نیشابور. تخت جمشید. تخت جمشید. پرسپولیس بود دیگه، سمت شیراز میشد. حمد حکمتانه. تخت جمشید. آفرین، عالی. تخت جمشید که شهره. شیراز. یکی شیراز یک بتانه. تخت جمشید این پایتختشونه. اصلا اون موقع پایتخت بوده، چیزی به نام پایتخت. حالا شما میپرسید دیگه. آره واسه همین میگن پایتخت. اولین فضانوردی که به فضا رفت کی بود؟ I don't know. آمریکایی بوده ولی اسمش یادم نیست که. آرمسترانگ. آره. نه، میره ماه. اولین فضانورد کجایی بوده؟ آمریکایی یا روسی باید باشه. یوری گاگاری. نشنیده بودی؟ نه. سوال خوبیه. آرمسترانگ. واقعا نمیشناسم. پسر باباش بود. فراموش کردم. از آمریکا بود طبیعتاً. حالا روسیه یوری گاگارین بود. چیچیوف. نه اوفم نداشت. میدونید هند و پاکستان کی به استقلال رسیدن؟ میدونید از کجا جدا شدن؟ پاکستان غربی و شرقی از هند جدا شدن، اون بعد حالا اسمش شده بنگلادش. پاکستان شرقی. غربیش هم که حالا کنار ما شده پاکستان دیگه. به استقلال سالش؟ نه. دهه 90 بود. 1900. یکی دیگه شو بگو آخریش من. 50 70 انگلستان. 40 1941 2 1947 شاید 1940. از انگلیس. ثمره آمریکا بود. بریتانیای کبیر. شاید دهه 40 بوده باشه. قطعا تو قرن 20 بوده دیگه. جاده ارتباطی قدیمی بین اروپا و چین اسمش چیه؟ جاده ابریشم. ابریشم. جاده ابریشم. جاده ابریشم. جاده ابریشم. ابریشم. میگم اما بلد بودیم. جاده ابریشم. میدونی کی سلسله‌شون رو تموم کرد؟
چنگیز خان چی میگم اسکندر مقدونی یونانی بود. مغولا بودن نمیدونم. اسکندر مقدونی. اسکندر بله آتش کشید تخت جمشید رو. اسکندر مقدونی. جنگ جهانی اول از چه سالی تا چه سالی بوده و بین چه کشورهایی بوده؟ چقدر سوال مهمی تو امتحانامون بود. یه ذره شو بگو باقی شما کمک کنید. 1900 نمیدونم ولی سال 1900 اونم 1900 خورده ایه؟ خورده‌شو بگید چقدر؟ خورده‌های پایین یا خورده‌های بالا؟ تا 1915 اینا بوده. 1900 مثلا 30 و خورده ای پایین‌تر. 1917 10 1 1901 2 1935 فکر کنم نه 35 فکر کنم پایانش 1927 که همچین چیزی 1905 این چیه؟ این یکه این چهاره با هم چی میشه؟ 5 جمع می‌کنیم 14 1914 آها 1910 خورده ای 4 سال طول کشید. سوالای خیلی سخت. 1914 تا 1900 کم طول کشید 20 و 70 نه 14 تا 17 1914 تا 23 21 23 14 شد نه تا 17 ولی اروپا باعث شد که کشوراش جدا بشن و تجزیه بشن و بشن کشورهای امروز. ولی آلمان هم جزوشون بوده. فکر کنم 14 بود. 4 سال طول کشید فکر کنم. بین آلمان بوده و بعد آمریکا بودش و آلمان بودش و شوروی بوده. متحدین و متفقین ولی یه عالمه کشورن. آلمان بود و شوروی فکر کنم. آره انگلیس که توش بود اولش فکر کنم با اسماشون عجیب غریبه، مثلا نمیدونم چک چی فلان نمیدونم دقیقشو. بین آلمان و فکر کنم اتریش و فرانسه نبود. فرانسه هم بود. بریم میرسیم همش بوده. آره نه آخه اصلی‌ها دارم. دومش رو میدونه. شاید یه تروری بود، در ترور یه ولیعهدی بود، شاید توی مجارستان بود. آلمان بیسمار شروع کرد شاید. حالا من دیگه هرچی تو حافظه، البته حافظه خیلی به درد نمیخوره. شما بگید بپرسید. قرارداد گلستان بین ایران و کدوم کشور بود و موضوعش چی بوده؟ ایران بوده و روسیه. روسیه بود؟ بله. که یه ایالت‌های داغستان، گرجستان و غیره از ایران جدا شده. به خدا میدونستم. روسیه و ایران یه بخشایی از کشور اگه اشتباه نکنم قرار بود روسیه بتونه ازش استفاده کنه، مطمئن نیستم. چین، انگلیس، آمریکا، نه آمریکا که نه، روسیه. بین ایران و انگلستان بود که ترکیه. همه اینا به خدا شده من 1925 شدم تاریخمون. متنش خیلی متن خوب و پرمحتوایی ایرانو دادیم به اونا، متنش خوبه؟ پرمحتوا بود. محتواشو دادیم به اونا. اصلا خوب نبود. فکر کنم برای جدا شدن شمال ایران بوده. قاجاریه بود. شاه شد ناصرالدین شاه. بین شوروی و حکومت قاجار. بخشی از کشورمون اونا برای 99 ساله دادن که بر نگردوندن دیگه به ما. فکر میکنم دوره قاجار بسته شد. قسمت‌های آذربایجان رو داد رفت. یه منطقه‌ای که 1/3 خاک حاصلخیز ایران ازش جدا میشه. خیلی جالبه. یعنی اگر ما اونجا رو داشتیم الان اصلا غذا کم نداشتیم. تمدن مایا متعلق به کدوم کشور امروزیه؟ مایا فکر میکنم شنیده بودم. شنیدم ولی توی ذهنم الان نیست. من اون مجسمه‌های سنگیشون رو یادمه. واسه هنده؟ یه تمدن توی آمریکای مرکزی فکر کنم و شکلات تلخ مایاها درست کردن. ولی اون یه جزیره است بغلش یه دریا، مجسمه‌هاشون رو من دیدم، مجسمه سنگیه. تو آمریکای جنوبی مرکزی و مکزیک، سمت مکزیک. اولین سلاح هسته‌ای کدوم کشور کجا انداخت؟ آمریکا بر علیه ژاپن.
آمریکا. آمریکا برای هیروشیما. ولی به در نمیخوره. چرا؟ علم اونیه که در عمل به کار بیاد. یعنی حافظه رو انبار کردن خب چی به ما؟ آقا دم شما گرم. قربون شما. مرسی خیلی لطف کردید. امیدوارم جوابمون به دردتون خورده باشه. میشه برم باهاش؟ نه میخوایم.